سلام دوستان عزیزم، امیدوارم حالتون عالی باشه. من هانیه هستم، یک آشپز خانگی که دستورالعمل‌هایی که بارها امتحان کردم رو با شما به اشتراک میذارم. پس با خیال راحت همه دستورات رو درست کنید و لذت ببرید. بیایید بدون معطلی به سراغ درست کردن یک نان مقوی و خوشمزه بریم. برای شروع داخل یک ظرف مناسب 200 گرم شیر ولرم و 200 گرم آب ولرم میریزیم. دمای آب و شیر باید طوری باشه که وقتی انگشتمون رو چند ثانیه داخلش تکون میدیم انگشتمون نسوزه اما گرماش رو حس کنیم. حالا نصف قاشق غذاخوری مخمر خشک و 2 قاشق غذاخوری شکر اضافه میکنیم. اگر از سلامت خمیرمایه‌تون مطمئن نیستید میتونید مقدار خمیرمایه و آب دستور رو توی یه ظرف جداگانه با هم ترکیب کنید و روش درپوش بذارید. برای 5 تا 10 دقیقه کنار بذارید. بعد از این زمان اگر کف کرد یعنی خمیرمایه شما سالمه و میتونید برای درست کردن خمیر ازش استفاده کنید. حالا 2 عدد تخم مرغ داریم که سفیده تخم مرغ ها رو به خمیر اضافه میکنیم و زرده رو برای رومال کنار میذاریم. حالا 5 لیوان آرد رو اضافه میکنیم و به همراه نصف قاشق چایخوری نمک مواد رو ترکیب میکنیم. در خمیرهایی که تخم مرغ استفاده میشه مقدار دقیق آرد مشخص نیست. بعد از اینکه خمیر به این شکل وسط ظرف جمع شد کم کم آرد اضافه کنید و هم بزنید یا با دست ورز بدید تا خمیر نرم و لطیفی تشکیل بشه که به دست تمیز نمیچسبه. خمیر که به این شکل در اومد آماده است. روی سطح کار رو کمی آرد میپاشم و چند ثانیه روی سطح کار ورزش میدم و بعد هم خمیر رو جمع میکنم. حالا خمیر رو به 4 تا 6 قسمت تقسیم میکنیم. هر قسمت رو چونه میکنیم و کنار میذاریم. کف یه ظرف رو کمی آرد میپاشیم و خمیرها رو داخلش قرار میدیم. روی خمیرها رو میپوشونیم و برای 10 دقیقه استراحت میدیم. در این فاصله داخل یک ظرف مناسب 150 تا 200 گرم کره رو ذوب می‌کنیم. بعد از اینکه کره ذوب شد 1/3 لیوان روغن مایه اضافه می‌کنیم، با هم ترکیب می‌کنیم و کنار می‌ذاریم. حالا سطح کار رو کمی آرد میپاشیم و میریم سراغ پهن کردن خمیرها. خمیر رو تا اندازه‌ای پهن کنید که نازک بشه اما پاره نشه. حالا سطح خمیر رو با دست و دلبازی روغن کاری میکنیم به طوری که هیچ نقطه‌ای از اون خشک نمونه. خمیر دوم رو هم به همون صورت پهن میکنیم و روی خمیر اول قرار میدیم. حالا مجدد روی خمیر دوم رو هم با دست و دلبازی روغن کاری میکنیم.
حالا احتیاج داریم به حدود 200 گرم مغز گردوی پودر شده که بعد از اینکه سطح خمیر رو روغنکاری کردیم مغز گردو میپاشیم. حالا لایه بعدی خمیر رو قرار میدیم. بهتره که هر قسمت از خمیر رو به طور کامل پهن نکنید و اون رو به این صورت با کشیدن لبه ها اندازه قسمت قبلی کنید. هر قسمت رو با دقت روغنکاری میکنیم و گردو میپاشیم. اندازه مغز گردو به دلخواه شماست، اما میتونید لایه های آخر رو مغز گردوی بیشتری بریزید. این کار رو تا تموم شدن همه قسمت های خمیر انجام میدیم. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و حتما زنگوله رو فعال کنید تا اولین نفری باشید که آموزش های جدید رو دریافت میکنه. حالا هر قسمت از خمیر رو به این شکل تا میزنیم و مجدد روی قسمت های تا شده رو روغن کاری میکنیم. این کار رو تا تموم شدن همه لایه های خمیر انجام میدیم. من هر وقت گردو میخرم اولین چیزی که درست میکنم این نون گردویی خوشمزه و مقویه. خانواده من که عاشقشن. این نون خوشمزه رو میتونید برای صبحانه ها، عصرانه ها و حتی میان وعده ها استفاده کنید. با کره مربا، پنیر یا خامه یا هر چیزی که دوست دارید نوشجان کنید و لذت ببرید. اگه دقت کرده باشید روی لایه اول رو فقط روغنکاری کردیم و مغز گردو نپاشیدیم. علتش اینه که زمان تا زدن خمیر نازک میشه و حتی ممکنه قسمت‌هایی از اون پاره بشه. اگر مغز گردو روی لایه اول بریزید ممکنه گردوها بیرون بریزه و یا حتی زمان پخت گردوها بسوزن. پس بهتر روی لایه اول مغز گردو نریزید و فقط روغنکاری کنید. بعد از اتمام کار روغنکاری خمیر رو داخل سینی فرم میذاریم و کمی پهن میکنیم. روی خمیر رو میپوشونیم و 30 تا 40 دقیقه بهش استراحت میدیم. بعد از این زمان خمیر رو با زرده تخم مرغی که کنار گذاشته بودیم رومال میکنیم. حالا خمیر رو در فر از قبل گرم شده 180 درجه قرار میدیم تا به این شکل بپزه و آماده بشه. این نون یکی از خوشمزه ترین نونهاییه که من همیشه درست میکنم. امیدوارم که این نون لایه‌ای خوشمزه و مقوی رو درست کنید و در کنار خانواده ازش لذت ببرید. لحظاتتون خوش. خدا نگهدار.